میخوام به یه سوال جواب بدم. خرید علم و کتل و علامت چقدر هزینه داره؟ رویاغم گرفتمش رنگ کربلا، دلم برا تنگ کربلا. آیتم های مختلفی توی قیمت یک علامت یا به قولی علم تأثیر داره. اون آیتم ها چی هستش؟ شماره 1 اون علم چند تیغه هسته. شماره 2 وزن اون علم چقدر؟ شماره 3 چه متریالی توی اون علم کار شده؟ شماره 4 کار کدوم استادکار هسته؟ شاید باورتون نشه ولی تو سرچی که من کردم توی قیمت علامت ها و علم و کتل ها دیدم که خیلی مربوط به اینه که این علم تو کارگاه کدوم استادکار ساخته شده. چه کار باید کرد، بیقرار باید بود، دوچار باید شد. و شماره 5 که خیلی دیدم توی تبلیغاتی که میکنم برای فروش علامت ها اینه که نقره توش کار شده، طلا توش کار شده. میدونید که توی علم و کتل و توی علامت ها یک سری حیواناتی هم توش به کار رفته، حیواناتی که حالت تجسمی داره و بین شاخه های علم گذاشته میشه. حتی اینا هم مهمه. و نکته‌ای که خیلی مهمه اینه که تو ساخت اون علم خاص چقدر ظرافت به کار رفته. از وقتی رفتی منم آوارم، از وقتی رفتی راهو گم کردم، من عشق میریزم که برگردی. قبل از اینکه برم سراغ قیمت‌های علم و علامت‌ها چند تا نکته فنی می‌خواستم درباره علم بهتون بگم که خود منم توی تحقیقاتی که برای این ویدیو انجام دادم این اطلاعات دستم اومد که خیلی اطلاعات باحالیه. تیغه اون اصلی اون علم یا شاخه اصلی علم که وسط قرار میگیره اون از فولاد هستش و شاخه‌های دیگه‌ای که کنارش قرار میگیره یا تیغه‌ها اونا از جنس آهن هستش. خروس، هدهد، کبوتر و اسب پرنده این 4 تا حیواناتی هستند که معمولا شما میتونید روی علم ها ببینید. رویاغم گرفتمش رنگ کربلا، دلم برا تنگ کربلا. بریم سراغ قیمت های علم های مختلف. شماره 1 علم تک تیغه که کوچکترین علم ممکن هستش. البته یه سری علم‌های بچگونه هم میسازن همین سازنده ها و کارگاه های علم سازی که ما با اونا کاری نداریم. علم تک تیغه با توجه به متریالش، با توجه به استادکارش، وزنش و علم یه وقت میبینید از 5 کیلوگرم شروع میشه میره دیگه بالا. کلا حالا نه علم تک تیغه، علم ها معمولا از 5 کیلوگرم شروع میشن تا 300-400 کیلوگرم هم علم داریم که حالا به قیمتاش من میپردازم. علم تک تیغه تا 35 میلیون تومان هم براش قیمت اعلام میکنن. شماره 2 علم 3 تیغه. خب مشخصه دیگه که چرا علم‌ها رو اعداد فرد میذارن، به خاطر اینکه 2 تا تیغه در چپ و راست هستش و یک تیغه اصلی وسط هستش که بتونه تعادل علم حفظ بشه. قیمتی که برای علم 3 تیغه اعلام میکنن از 4.5 میلیون تومان اعلام میکنن تا 175 میلیون تومان. بعضا دیده شده که علم‌های 3 تیغه تا 175 میلیون تومان حتی میتونید برای یه علم 3 تیغه در نظر بگیرید. اما با نرخ حدود 7 تا 8 میلیون تومان شما میتونید یه علم 3 تیغه کاملا معمولی بخرید. یه نکته همینجا بهتون بگم جالبه. من فکر میکردم که همه این علم هایی که ما داریم میبینیم تو خیابون و اینها کار دسته و یه اوستاکاری تق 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 داره میزنه. نه اصلا اینجوری نیستش. خیلی از علم هایی که ما تو خیابون میبینیم اینا هم دیگه جنبه اقتصادی تر داره. اینا قالب داره و بر اساس اون قالب هایی که از پیش درست کردن استادکارا این قالب ها رو میذارن و اون علم ساخته میشه. و این علم هایی که میبینید و علامت هایی که میبینید که قیمتاش خیلی بالاتره به خاطر اینکه کار دسته. اون دیده علم دار کشتن پیش چشمای اون عموی بچه ها رو کشتن. اگه من شماره 3
علم 5 تیغه. خب علم 5 تیغه هم برای خیلی از دستجاتی که در واقع ما می‌بینیم که توی کوچه‌ها و هیئت‌های مذهبی کوچیک‌تری دارن، علم 5 تیغه استفاده می‌کنن. برای یک علم 5 تیغه از 70 میلیون تومان تا 100 یا 120 میلیون تومان عدد اعلام می‌کنن، اما میشه اقتصادی تر از اینا هم پیدا کرد. به همین کارگاه‌هایی که علم می‌سازن و علم می‌فروشن مراجعه بکنید، حتما اقتصادی تر از این راهکار دارن و من فقط دارم از دریچه نگاهم به آگهی هایی که توی فضای مجازی هستش میپردازم. سمت خیابون ری تهران و سمت میدون خراسون و سمت قسمت‌های جنوبی شهر تهران من خاطرم هستش که علم فروشی بودش و علامت سازی بودش. اگر میدونید که توی شهر تهران علم سازی کجا هستش و کجا علامت می‌سازن، زیر همین پست کامنت کنین که بچه‌های دیگه هم بدونن و افراد دیگه هم که می‌خوان علم بخرن در واقع اطلاعات داشته باشن. شماره 4 علم 7 تیغه. خیلی تفاوتی با علم 5 تیغه نداره و این هم از 35-40 میلیون تومان هستش تا 100 میلیون تومان براش عدد اعلام میکنه. شماره 5 میریم سراغ یکی دیگر از مرسوم ترین علم ها و علامت هایی که خیلی از دستجات تقریبا بزرگتر تهران یا شهرهای بزرگتر مثل تبریز و اردبیل و اینا ازش استفاده میکنن و اون علم 21 تیغه هستش. البته علم 13 و علم 15 تیغه هم خیلی از هیئات استفاده میکنن، ولی این علم خاص خیلی پرطرفداره. علمدار جانم. قیمت این علم بین 75 تا 200 میلیون تومان هستش، اما یه لحظه صبر کن. اگر همین علم نقره کاری یا طلا کاری شده باشه، قیمتش میره روی 450 میلیون تومان. این علم تا کجا میتونه قیمتش بره بالاتر؟ سال 96 یه ویدیویی پخش شد از گرونترین علم ایران. اون موقع قیمت اون علم اعلام شد 900 میلیون تومان. اون موقع دلار بود 3000 تومان. با 900 میلیون تومان اون روز، امروز میشه 300,000 دلار. امروزی که ما این برنامه رو داریم ضبط میکنیم، قیمت اون روز اون علم رو اگر به دلار بخوایم حساب بکنیم میشه 300,000 دلار ضرب در 60,000 تومانی که دلار امروز داره و یه چیزی میشه حدود 18 میلیارد تومان. پس خیالتون راحت، قیمت علم و کتل حالا میتونه ادامه پیدا بکنه. اون موقع اون علم محصول کارگاه برادران حسینی بود که تقریبا توی ایران برادران حسینی که پدرشون خدا بیامرز هم در واقع علمساز بود و جز قدیمی ترین علمسازای ایران به حساب میرفتن، اون علم برای برادران حسینی. دلگیرم از غم الا خود حسین، دلم برا تنگ شده حسین، دلم برا تنگ شده. به پایان یکی دیگر از سری قسمت‌های ویژه برنامه خرجمرج رسیدیم. از همتون متشکرم. نه نمیخواد ما رو لایک و سابسکرایب بکنید. اینو توجه بکنید که خرجمرج برای چیه؟ خرجمرج فقط برای اینه که لحظاتی همه دنیا رو بذارید کنار، به هیچ چی فکر نکنید، به شکست عاطفی فکر نکنید، به آب و هوا و آلودگی هوا فکر نکنید، به مهاجرت فکر نکنید، به هیچ چی فکر نکنید. خرجمرج برای همینه. اگر کیف کردی با ویدیوی من، اگر حالت خوب شد با ویدیوی من، دمت گرم. به دوستات معرفی کن، لایک و سابسکرایب کن. ولی اگر نه، هیچ عیبی نداره. ما لحظاتی رو در کنار هم بودیم و کیف کردیم. تا یه خرجمرج دیگه، یا حق. ذکر بی